سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 10 عادت مضر روزانه که باعث نابودی کلیه‌ها میشه مطالب مهم علمی و تحقیقی رو بررسی میکنیم. آیا میدانید که بیش از 20 میلیون نفر در ایالات متحده به نوعی دچار بیماری کلیوی هستند و حتی از اون اطلاعی هم ندارند؟ بیماری کلیوی یک بیماری جدی است که میتونه قلب، استخوان‌ها، سیستم ایمنی و حتی مغز رو تحت تاثیر قرار بده. همچنین میتونه منجر به نارسایی کلیه بشه که شخص برای زنده ماندن نیاز به دیالیز یا پیوند کلیه پیدا کنه. مسئله مهم اینه که آیا میدانستید که برخی از عادت‌های روزانه که هر روز بدون فکر کردن انجام میدهیم میتونه باعث آسیب کلیه ها بشه؟ در این ویدیو 10 عادت روزانه که به کلیه ها آسیب میرسونه رو و اینکه چگونه اونها رو قبل از اینکه خیلی دیر بشه متوقف کنیم بررسی میکنیم. شماره 1، مصرف بیش از حد داروهای مسکنه. بسیاری از افراد از مسکنهای بدون نسخه استفاده میکنن و برای تسکین درد خود محتاج این داروها میشوند. اما این داروها میتونه به شدت به کلیه ها آسیب برسونه، به خصوص اگه بیماری کلیوی داشته باشید. اگه این مسکن‌ها رو در دوزهای بالا مصرف کنید، صدمات قابل توجهی رو به کلیه ها رسوندید. بنیاد ملی کلیه در امریکا اعلام کرده که این مسکن‌ها میتونه جریان خون به کلیه ها رو کاهش بده و باعث التهاب و زخم در بافتای کلیه بشه. مسکن‌هایی مانند استامینوفن و آسپرین میتونه در صورت مصرف زیاد به کلیه ها آسیب برسونه. بنابراین برای محافظت از کلیه های خودتون در برابر مسکن ها چه کاری میتونه انجام داد؟ بهترین کار اینه که تا حد امکان از اونها کمتر استفاده کنید و هرگز از دوز توصیه شده تجاوز نکنید. اگه درد مزمن دارید با پزشک خودتون در مورد راه‌های دیگری برای مقابله با آن صحبت کنید، مانند فیزیوتراپی و طب سوزنی. شماره 2، خوردن بیش از حد نمکه. نمک برای بدن بسیار مهمه چون به حفظ تعادل مایع در عملکرد عصب و مایچه‌ها کمک میکنه، اما مصرف بیش از حد اون میتونه برای کلیه‌ها بسیار مضر باشه. این به این دلیله که نمک دارای سدیم و میتونه فشار خون رو بالا ببره و کلیه‌های شما رو برای خلاص شدن از شر مایعات و سدیم اضافی از بدن سخت‌تر میکنه. فشار خون بالا میتونه به رنگ کوچک کلیه‌ها آسیب برسونه و توانایی اونها رو در فیلتر کردن خون کاهش بده. در واقع این یکی از دلایل اصلی آسیب کلیه و نارسایی اون میباشه. انجمن قلب امریکا میگه که شما نباید مصرف سدیم خودتون رو به بیش از 2300 میلی گرم در روز محدود کنید که تقریباً یک قاشق چایخوری نمکه. اما بیشتر مردم بیش از این مقدار مصرف میکنند، عمدتاً از غذاهای فرآوری شده که حاوی سدیم بالایی هستند، مانند سوپ‌های کنسرو شده و وعده‌های غذایی منجمد، همینطور میان وعده‌ها، سس‌ها و چاشنی‌ها میباشه. برای کاهش مصرف نمک سعی کنید بیشتر از میوه‌ها و سبزیجات تازه استفاده کنید. غذای خودتون رو از ابتدا با استفاده از گیاهان و ادویه‌جات بپزید. هنگام خرید غذاهای بسته‌بندی شده، برچسب‌های تغذیه رو با دقت بخونید تا مقدار نمک موجود رو مشاهده کنید. شماره 3، نگه داشتن طولانی ادراره. آیا تا به حال برای شما اتفاق افتاده وقتی سرتون شلوغ بوده و نتونستید به موقع از دستشویی استفاده کنید؟ خبر بد اینه که نگه داشتن ادرار به دفعات زیاد ممکنه کلیه‌های شما رو در معرض خطر قرار بده. زمانی که به وقت دستشویی توجه نمی‌کنید، ادرار برای مدت طولانی‌تری در مثانه میمونه که میتونه باعث رشد باکتری‌ها و عفونت‌های مجروری ادراری بشه. عفونت مجروری ادراری میتونه دردناک و آزاردهنده باشه و اگه درمان نشه میتونه به کلیه‌ها سرایت کنه و آسیب جدی برسونه. بنابراین برای جلوگیری از عفونت مجاری ادراری و محافظت از کلیه‌ها چه اقدامی رو باید انجام بدیم؟ بهترین کار اینه که به بدن خود گوش بدید و در صورت نیاز به دستشویی ادرار رو از بدن خارج کنید.
ادرار خود رو بیش از 4 ساعت نگه ندارید و سعی کنید هر بار که ادرار میکنید مثانه خود رو کاملا تخلیه کنید. شماره 4، نخوابیدن کافیه. خواب برای سلامتی و تندرستی ضروریه، اما آیا میدونستید که خواب بر سلامت کلیه ها تاثیر میذاره؟ کلیه های شما از یک ریتم شبانه روزی یا یک چرخه طبیعی 24 ساعته پیروی میکنن که عملکرد و فعالیت های اونها رو تنظیم میکنه. هنگام خواب کلیه های شما حجم کار و استراحت خودشون رو کاهش میدن. هنگامی که از خواب بیدار میشید کلیه های شما عملکردهای طبیعی خودشون رو از سر میگیرن و خون بیشتری رو فیلتر میکنند. این چرخه به کلیه های شما کمک میکنه تا کارایی و تعادل خود رو حفظ کنید. اما وقتی به اندازه کافی نمیخوابیم ریتم شبانه روزی مختل میشه و کلیه ها نمیتونن کار خودشون رو به درستی انجام بدن. که در مجله انجمن نورولوژی امریکا منتشر شده افرادی که کمتر از 5 ساعت در شب میخوابند 65% بیشتر از افرادی که 7 تا 8 ساعت در شب میخوابند در معرض خطر ابتلا به بیماری کلیوی هستند. مطالعه دیگری نشان داد افرادی که بیش از 9 ساعت در شب میخوابیدند نیز در معرض خطر ابتلا به بیماری کلیوی بودند که نشون میده خواب کم و زیاد میتونه مضر باشه. میزان خواب توصیه شده برای بزرگسالان 7 تا 9 ساعت در روزه. برای بهبود کیفیت و کمیت خواب سعی کنید از یک برنامه خواب منظم پیروی کنید. از مصرف کافئین، الکل، نیکوتین و وعده‌های غذایی سنگین قبل از خواب خودداری کنید. زمان قرار گرفتن در معرض نور روشن در شب مثل تلویزیون، مانیتور، کامپیوتر و تبلت رو محدود کنید. یک محیط خواب راحت و تاریک ایجاد کنید. حتی نور ضعیف لامپ خواب در شب باعث کار کردن کلیه ها میشه. شماره 5، خوردن مقدار زیاد گوشت. پروتئین یک ماده مغذی بسیار خوبه و برای بدن بسیار مفیده. اما پروتئین حیوانی بیش از حد میتونه برای کلیه ها مضر باشه. پروتئین حیوانی حاوی یک اسید موجود در خونه که میتونه به کلیه ها آسیب برسونه و باعث اسیدوز بشه. وقتی که کلیه ها نمیتونن به اندازه کافی سریع از شر این اسید خلاص بشن میتونه منجر به سنگ کلیه و تحلیل استخوان، تحلیل عضلات و بیماری مزمن کلیه بشه. مصرف مرجع رژیم غذایی برای پروتئین 0.8 گرم به ازای هر کیلوگرم وزن بدن برای بزرگسالانه. این بدان معناست که یک فرد متوسط با وزن 70 کیلوگرم یا 154 پوند به حدود 56 گرم پروتئین در روز نیاز داره. اما این مقدار بسته به سن، سطح فعالیت، وضعیت سلامتی و شخصی شما تغییر میکنه. سعی کنید در رژیم غذایی خودتون از منابع گیاهی پروتئین بیشتری استفاده کنید، مانند لوبیا، عدس، آجیل و کینوا. این غذاها نه تنها پروتئین بالایی دارند، بلکه اسید کم و فیبر و آنتی اکسیدان های بالایی دارند. شماره 6، ننوشیدن آب کافیه. آب برای زندگی ضروریه. آب به کلیه های شما کمک میکنه تا سموم و مواد زائد رو از بدن دفع کنه. بدون آب کافی این مواد زائد میتونه تجمع پیدا کنه و مشکلاتی مانند سنگ کلیه و بیماری مزمن کلیوی رو ایجاد کنه. در واقع نوشیدن آب فراوان یکی از بهترین راه برای جلوگیری از مشکلات کلیوی و حفظ عملکرد خوب کلیه هاست. آب مورد نیاز شما به عوامل زیادی مانند سن، وزن، سطح فعالیت، آب و هوا و شرایط سلامتی شما بستگی داره. اما یک قانون کلی اینه که حداقل 1.5 تا 2 لیتر آب در روز باید بنوشید. با این حال ممکنه بسته به نیازهای فردی خودتون بیشتر یا کمتر به هیدرات ماندن نیاز داشته باشید. در طول روز به خصوص قبل و بعد از ورزش یا زمانی که احساس تشنگی میکنید آب بنوشید. همچنین میتونید مایعات دیگری مانند چای گیاهی، آب میوه‌های طبیعی یا سوپ بنوشید. اما از نوشیدنی‌های حاوی کافئین، الکل یا قند خودداری کنید، زیرا میتونه آب بدن شما رو کم کرده و به کلیه‌هاتون آسیب برسونه. شماره 7، پرهیز از خوردن غذای فرآوری شده است که از حالت طبیعی خود
معمولاً با افزودن نمک، شکر، چربی، مواد نگهدارنده طعم‌ها و رنگ‌های مصنوعی تغییر پیدا کردند. مصرف غذاهای فرآوری شده راحت و خوشمزه است، اما برای کلیه‌ها بسیار مضره. دلیلش اینه که غذاهای فرآوری شده سرشار از سدیم و فسفرند که اگه بیش از حد مصرف بشن باعث فشار خون بالا و سنگ کلیه میشه. فشار خون بالا به کلیه‌های شما فشار میاره و سنگ کلیه رسوب دردناکی هستن که از مواد معدنی که در دستگاه ادرار تشکیل میشن به وجود میان. بر اساس مطالعه‌ای که در مجله امریکایی بیماری‌های کلیوی منتشر شد، افرادی که غذاهای فرآوری شده بیشتری مصرف میکنند سطوح بالاتری از فسفر در خون خود دارند که میتونه به مرور زمان منجر به آسیب کلیه بشه. بنابراین برای اجتناب از غذاهای فرآوری شده چه کاری میتوان انجام داد؟ سعی کنید بیشتر میوه‌ها و سبزیجات تازه، غلات کامل، پروتئین‌های بدون چربی و چربی‌های سالم مصرف کنید. تا حد امکان غذای خودتون رو در خانه بپزید و به جای نمک از گیاهان و ادویه‌جات برای طعم دادن به غذا استفاده کنید. برچسب‌های تغذیه‌ای روی غذاهای بسته‌بندی شده رو بخونید و گزینه‌های کم سدیم و فسفر رو انتخاب کنید. شماره 8. به اندازه کافی ورزش نکردنه. ورزش به شما کمک میکنه وزن سالمی داشته باشید و از خطر چاقی و دیابت که دو عامل اصلی بیماری کلیوی است خلاصی پیدا کنید. ورزش همچنین به کاهش فشار خون کمک میکنه و محافظ کلیه‌های شما در برابر آسیبه. بر اساس مطالعه‌ای که در مجله امریکایی انجمن نورولوژی منتشر شد، افرادی که به طور منظم ورزش میکنند نسبت به افرادی که ورزش نمیکنند توجهی کمتر در معرض ابتلا به بیماری کلیوی هستند. برنامه توصیه شده ورزش برای بزرگسالان حداقل 150 دقیقه با شدت متوسط یا 75 دقیقه فعالیت بدنی با شدت بالا در هفته توصیه شده. همچنین میتونید حداقل 2 بار در هفته تمرینات تقویت عضلات رو هم انجام بدید. شماره 9. سیگار کشیدنه. سیگار کشیدن یکی از بدترین عادت هاست، به ویژه برای کلیه. سیگار کشیدن به رگ‌های خونیتون آسیب میرسونه و جریان خون به کلیه ها رو کاهش میده. سیگار کشیدن خطر ابتلا به سرطان کلیه رو افزایش میده و یکی از شایع‌ترین انواع سرطان هاست که طبق مطالعه منتشر شده در مجله انجمن نورولوژی آمریکا خطر ابتلا به نارسایی کلیه در افراد سیگاری رو تا 60% افزایش میده. بنابراین ممکنه وقت اون رسیده باشه که سیگار رو ترک کنید. بیاد داشته باشید که ترک سیگار نه تنها برای کلیه ها بلکه برای ریه ها، قلب، مغز، پوست، دندان ها و سلامت کلی بدن مفیده. میرسیم به مورد آخر، شماره 10. نوشیدن بیش از حد الکل. الکل یک ادرارآوره، به این معنی که باعث میشه بیشتر ادرار کنید و این میتونه بدن شما رو کم آب کنه و باعث بشه کلیه ها برای حفظ تعادل مایع ها در بدن سخت‌تر کار کنن. زمانی که الکل بیش از حد مصرف میکنید کبد شما بیش از توانایی کار کرده و میتونه باعث آسیب کلیه بشه. برای محدود کردن مصرف الکل خود چه کاری میتوان انجام داد؟ حد توصیه شده برای مصرف الکل 1 نوشیدنی در روز برای زنان و مردانه. دوستان امیدواریم که این نکات برایشه و بتونید که با حذف این عادتهای مضر سلامتی کلیه‌های خودتون رو تضمین کنید. از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و زنگوله رو فعال کنید تا جدیدترین ویدیوهای ما رو دریافت کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.